الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظیم. خدمت همه سروران عزیز و بزرگوار، صائمین ماه مبارک رمضان، شب زنده‌داران ماه مبارک رمضان، کسانی که ماه مبارک رمضان را به اطاعت از الله سبحانه و تعالی سپری نمودید، خدمت همه شما عزیزان و بزرگواران، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. ماه مبارک رمضان آهسته آهسته با ما خداحافظی می کند. ماه رحمت، ماه مغفرت، ماه نجات از آتش جهنم، ماهی که همش خوبی و زیبایی و فضل الله است. ماهی با این درخشندگی و با این زیبایی، این ماه با ما خداحافظی می کند. خوشا به حال کسی که ماه مبارک رمضان را به عبادت الله سپری کرد. خوشا به حال کسی که از ساعت و ثانیه ماه مبارک رمضان استفاده کرد. خوشا به حال کسانی که در ماه مبارک رمضان مورد رحمت و مغفرت و مورد عفو و پروردگار قرار گرفتند. بدا به حال او کسانی که بدون عذر نه مریض بودند، نه مسافر بودند، نه در عادت ماهانه او خواهرانی که نه حیض بودن نه نفاس، اما روزه رمضان را قصداً خوردن. بدا به حال کسانی که قدر رمضان را ندانستند. رمضان رفت، خدا بهتر میداند تا رمضان آینده ما باشیم یا نباشیم. هنوز هم فرصت هست. شب اخیر ماه مبارک رمضان هست. کسی که قدر رمضان را ندانسته میشه که همین لحظه دروازه الله را در بزنه، همین لحظه خود را جز تائبین بگردانه و توبه کنه. رمضان می رود، اما پروردگار رمضان باقی است. رب رمضان باقی است. ما نباید رمضان پرست باشیم، ما نباید ماه پرست باشیم، ما الله پرست هستیم. الله را پرستش می کنیم. ما باید متوجه باشیم اگر رمضان می رود، نماز و خداجویی و خدا پرستی نمی رود. الله سبحانه و تعالی می فرماید: و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ما جن و انس را نیافریدیم مگر به عبادت الله سبحانه و تعالی. اینکه الله سبحانه و تعالی را عبادت کنند. عبادت یک ماه نیست، عبادت در رمضان نیست، عبادت در طول عمر هست. الله سبحانه و تعالی می فرماید: واعبد ربک، عبادت کن پروردگار خود را. تا چی وقت؟ در رمضان. واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، تا مرگ به سراغ تو بیایه. یعنی تا لحظه ای که ملک الموت به بالین تو می نشینه، تو باید به عبادت الله سبحانه و تعالی باشی.
پس بناهن ماه مبارک رمضان رفت، ما باید رمضان پرست نباشیم، ما الله پرست باشیم. الله را پرستش می کنیم، نه ماه مبارک رمضان را. شب اخیر ماه مبارک رمضان شبیه که ملائکه میخواهند دفاتر رو بگذارن، این روزه و این دعاها و این شب زنده‌داری ها و این عباداتی که در رمضان تو خواهر مسلمان و تو برادر مسلمان انجام دادی، میخوان ملائکه اجر و ثواب بنویسن، اجر و ثواب بدهن. الله سبحانه و تعالی میگه دست نگه دارید، دست نگه دارید. الصیام لی، صیام متعلق به من هست، اجر و ثواب صائمین را من میدهم. این چه نعمت عظیم و بزرگ است که شب اخیر ماه مبارک رمضان لیلة العتق هست، شب آزادی است، شب است که الله سبحانه و تعالی قلم را به ید بلا کیف خود میگیره و برای صائمین ماه مبارک رمضان اجر و ثواب می نویسه. فکر بکن که این قلم به او ذاتی که جواد هست، کریم هست، رحیم هست، او ذاتی که ستیر هست، او ذاتی که عفو هست، او ذاتی که وقتی قلم را به دست بگیره و بگه الصیام لی، روزه برای من هست، خودم پاداش اینها را میدهم. پس شب اخیر ماه مبارک رمضان را متوجه باش و به این فکر باش که این رب همیشه هست. الله لا اله الا هو الحی القیوم، او ذاتیه که حی هست، قیوم هست، لا تأخذه سنة ولا نوم. الله را یک پینکی نمیگیره، خواب نمیشه. الله ذاتیه که در شب اخیر ماه مبارک رمضان میخواه عفو خود را به نمایش بگذاره. الله سبحانه و تعالی میخواه کرم خود را، لطف خود را، مهربانی خود را نشان بده. چو دریای رحمت تلاطم کند، الله اکبر، رحمت پروردگار عالم، مهربانی الله سبحانه و تعالی در شب اخیر ماه مبارک رمضان. حالا چه کسانی در رمضان مقبول هستند؟ چه کسانی کامیاب هستند؟ چه کسانی کامیاب شدن در رمضان؟ از خود علامات دارن، از خود نشانی دارن. علامت و نشانه مقبولین ماه مبارک رمضان، یا رب، یا رب همه ما را جزء مقبولین داشته باش. از جمله علامات مقبولیت در رمضان استمرار و دوام و ثابت قدم در عبادات. مثل که در رمضان قرآن میخواندی، بعد از رمضان قرآن بخوانی. مثل که در رمضان به عبادت الله سبحانه و تعالی ذوق و شوق داشتی، به دعا، به تضرع، به شب زنده داری. اگر اینها بعد از رمضان بود تو جز مقبولین هستی. اگر بعد از ماه مبارک رمضان به فکر 6 روز روزه گرفتن روز شوال بودی، هفته 2 روز دوشنبه و پنجشنبه را روزه گرفتی، ماه 3 روز ایام بیض را روزه گرفتی، این را بدان که تو جز مقبولین هستی. از این مدرسه رمضان کامیاب بیرون شدی.
در ماه مبارک رمضان ذکر و دعا داشتی، بعد از رمضان هم ذکر داری، دعا داری. در ماه مبارک رمضان حجاب داشتی، بعد از رمضان هم با حجاب هستید. بدان که جز مقبولین هستید. علامات و نشانه های کسانی که محرومین هستند، کسانی که در رمضان محروم شدن، چی کسانی هستند؟ انسانهای محروم کسانی که و مجردی که هلال شوال میشه از عبادت دیگه خبری نیست، از نماز دیگه خبری نیست، از دعا دیگه خبری نیست، از مسجد دیگه خبری نیست. رمضان تمام شد، عبادت هم تمام میشه. اگر عبادت تمام شد، این انسان جز محرومین هست، محروم شده. رمضان بر او اثر نکرده، رمضان برایش فایده نکرده. کسی که در رمضان حجاب داشت، بعد از رمضان بی حجاب شد، این محروم هست، ناکام هست. خواهر مسلمان، برادر مسلمان، نشه که جز محرومین قرار بگیرید. تلاش بکن، از الله بخواه که یا الله ما را جز مقبولین داشته باش. از الله بخواه که ای الله از این مدرسه وقتی من فارغ میشم ناکام بیرون نشم، کامیاب باشم. وقتی انسان کامیاب بیرون شد، خوشبخت دنیا و آخرت می شود. پس ماه مبارک رمضان می رود. پروردگار ماه مبارک رمضان، خالق ماه مبارک رمضان، حی و قیوم هست، پابرجاست. ما نباید رمضان پرست باشیم، ما نباید ماه پرست و رجال پرست و اینها باشیم. نبی مکرم اسلام صلی الله علیه و سلم زمانی که از دنیا تشریف بردن، سیدنا عمر بلند شد گفت هر کس بگه محمد فوت کرده گردنش را از تن جدا میکنم، سرش را از تن جدا میکنم، گردنش را میزنم. سیدنا ابوبکر صدیق آمد، این آیه مبارک را تلاوت کرد: و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبت على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. پیامبر نبود مگر فرستاده از جانب الله و رسولی از رسولان الله. آیا اگر محمد فوت بکنه شما به عقیب خود برمیگردید؟ اگر شما به عقیب خود برگشتید هیچ ضرری به الله سبحانه و تعالی نمیرسه. پس برای همه کسانی که در ماه مبارک رمضان فقط وارد مسجد شدن و رمضان خلاص بشه با مسجد خداحافظی میکنن تا رمضان بعدی، کسانی که در رمضان با قرآن سر و کار داشتن و بعد از رمضان با قرآن خداحافظی میکنن تا رمضان بعدی، کسانی که با نماز و با ذکر و با دعا در ختم رمضان اینها را هم ختم میکنن تا رمضان بعدی، این را بدانن که فقط به خود ضرر کرده اند، به الله سبحانه و تعالی هیچ ضرری نمیرسه. الله بی نیاز هست، صمد هست. من و تو هستیم که به الله محتاجیم، من و تو هستیم که به این عبادات ضرورت داریم، من و تو هستیم که به وسیله این عبادت ها خود را خوشبخت میگردانیم. اگر از عبادت الله سبحانه و تعالی دور شدیم نعوذ بالله بدبخت میشویم. پس رمضان رفت، پروردگار رمضان، خالق رمضان همیشه باقی و جاویدان هست. الله سبحانه و تعالی طاعات و عبادات همه ما مورد قبول درگاه خیش بگردانه. تا برنامه بعد
همه شما عزیزان و بزرگواران را به خداوند کریم و رحیم می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.